وسطای رابطه‌اش با مارتین بوده که ساشا با اریک آشنا میشه. اریکی که اول ویدیو بهتون گفتم چندین سال رابطه و آشناییشون طول میکشه تا با هم ازدواج میکنن و صبح که میشه دوباره شروع میکنن به کارهای روزمرهشون. ولی ساشا هنوز عصبی بوده، قهر بوده، به اریک گیر داده بوده که اونقدری که باید و لازمه کارهای خونه رو درست انجام نمیدی. که اریک متوجه میشه گوشی موبایلش نیست. از ساشا میپرسه که موبایلم کجاست و بهش میگه که از پنجره پرتش کردم بیرون. اریک میترسه بچه رو میذاره زمین و بعد ساشا با قیچی حمله میکنه بهش و با قیچی بهش ضربه میزنه، تهدیدش میکنه که میکشتش. اریک توی اون صحنه طبق گفته های خودش سعی میکنه خودش رو بکشه عقب و سعی میکنه که ساشا رو فشار بده، هل بده تا از خودش دور کنه و اریک میگه که سعی کردم که آروم بمونم و فقط فاصله بگیرم. وقتی دوباره ساشا بهش حمله میکنه، اریک دست راستش رو سپر میکنه و چند تا ضربه به بازو و شونه و سرش میخوره.